میکشه نه الان بو میکشه بشنو سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داشته باشگاه؟ بوکس؟ تو ثبت نام نشدی نه؟ ها؟ یعنی لباس نویسیش؟ ها؟ سی لباس نرفت یاد سری؟ لباس نویسی اون باشگاه؟ سی چه؟ بری خون با تمیم بری بجی گار بجی قشنگ گار بجی سکون در دانده بر روسی برمی کافشن من ماشی بیا باید این تا بشو بری چیفت بیا تا اونه تا کور درس بینه املای اول بجی رو ما دوستش دارم خود تانا پرسپولیس رده چندمه پرسپولیس استقلال ساعت بابت ها چهارم از امتیاز با صدر ضربت فاصله برسیم سر حرف بتونیم؟ که؟ بیرون میکنم دامنه سر حرف بتونیم؟ خویی سیاسی سیو؟ اینم درس نمید؟ نمید؟ از بیرون آفرین پرستو پروانه هواپیما پا توپ پرستو پر آفرین پروانه پر پرنده آفرین پرنده آفرین خوبه پرنده خب دفتر مشهد خوشه؟ نه تا اونه نوشتی آنه نگارش نگاشته بیم نگاهی لحظش نمی کن نگاشته میشه بخون اینون هم با تو کاری که نمون چی راست مدرسه؟ من تابلو نویسه شون؟ نی نویسه؟ نه
اینو باید ما تابلو بنویسه بعد روخونی کنارش. پدر باید تشا کن. پدر پروانه نانوا است. خب نانوا چند بخشه؟ نانوا. مثلا پروانه چند بخشه؟ آفرین 3 بخش. پروانه. پنی رو بخش کن. نه پنیر 2 بخش. Yüksekten bir seziden چلم بیدار و زیبا. بیدار قرآنم درس دیم. خب اینو بکن. اینو نه نه ره نی ها ره نی. اینو بخون. با نی. آفرین. بنینا. خب نه لحظه بجه فیلم مردمی هم بخون. ما مسلمونا البته اونایی که به سن بلوغ رسیدن و بزرگسال حسابی بود، نه بچه سوایی مثل نیما، اگر وضو نوشته بودیم گناهی که دست بینیم کلمات قرآن به خاطر همی و اکثر از مداد یا دفتر یا هر چیزی که در من دستمون استفاده کنیم. سکن ر با ا. خب ن با ای نی. ر نی. دوباره ب با ا چی میشه؟ ب. ن با ای چی میشه؟ نی. ب نی نه. بنینا. رو نی. رو نی. ت با ا. ر با آ. را. ت را. ن با ای نی. خب ترانی. آفرین. همین سری بخون. بخش بخون. نی خاکلدن بخونیش. ارنی بنینا ارونی ترانی شربه. شربه. نه شربه ابینا شاربونه. اینو نخوا دسته. اینو نخوندینه؟ ها اینو نخوندینه؟ کتابونا اساور اونیبو. نخوندین اینو؟ ایمان دقیقا تا این تا صفحه 52. ایمان خیلی به قرآن دست می. خوب سوینا ماری به
پرس اینه بیا تا بخیر نیما پس در بازی منوش نیو ایریزی شوشیش yavaş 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 yavaş. تیمالیت بدن تیمالیت بدن یا تا باید بود بیل یا پوز یکیش کیلو چیز نه خان گلیاپوس بازی کن کش کیلو بیار بیو اینو چی داد؟ تا سر بزنیم یک گل درسته؟ یک گل درسته؟ اینو باید پیار نیما گفتی منیو بیا استفاده نه پای سر نه جلو mana ini مطمئنی؟ نه کشه؟ محمد نه باید بود بخیر نه باید بود بخیر یه دفعه من یه نیسته منم مطمئنی؟ نیما باز یک گول چیزم اونگاه من یه نی گول مخم من یه نی ها مطمئنی؟ نه الان مکشه نه الان بو مکشه بیا یه دفعه یه گل من این بیا دوباره رو میام یو و میو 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 بزدم
خب Yeah. Oh. Marine. Oh. C'est bon. کویشی خب کویشی سو Yeah. Yeah. Second. Yeah. Get up. چی می‌جوری؟ یواش بزن. یه دم بزن. نوش رو ایسینو بعد میدی. یواش بزن. نه معلومه بزن. یواش بزن. ایسی خوب. نه. سیسی؟ نیه خواه؟ نیه نبردم یه مو یواش بزن سکون نشونه بیا بابا بزنم دیگه مگو بردیش؟ یه مو یه مو ما برقم اون نزدیک یه مو برا نبیا بسی برا سلام علیکم آقا یا ویزم چه خبر؟ ببین باشگاه چه؟ بوکس گیتس در را بیاد نه چه قبطی ایزنمش قرآن کشمش دستش هم ببین کشمش سرخون یه چی شمسی یه نیره با دست مخور به اینو بیا باز کنی نیما بیا بازش کن نه بازش رو فقط بیا بایدشون بایدشون قشن بایدشون خواهم ناچ اوتش کنم من یه چی کن خب واسو همین درسته اول گار درسته خواهم قشنگی درست بشونو چپ راست و دست اوچ بچی میخوام تسلیم مردم غذای چه آماده کرده برنج خورشت مرغ بادمجون هم اضافه کرده بهش کاهو ترشی این هم چه از نوشیدنی بس جردنه بالاخره بس اینقدر بس میخوام بودش
بشین بس داری لمنه این لمازش کنم بگو جمعه باشه برا بس تو چه صبح نماز کردی؟ بیا باشه من برعکس همه پشت خنده تو برگشتم بیا رفتن چی نریسته سفره بیا من کمی خیلی زیادی خیلی بسه؟ نه بیشتر یه چمتی؟ بیا سینه خوبه درشی؟ تو چی میخوایی آزده های خیلی؟ بس بینو؟ یا بگین یا سیب زمینی بخواه چه قطعه بود آگوش خیلی بریزم؟ اون سیب زمینی آگوش خیلی؟ امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشه. راستش دیروز ویدیویی داخل کانال آپلود نشد که دلیل خاصی برای اون وجود داره و دلیلش هم اینه که یکی از رفیقان من که اهل روستای بوگر هستش با من تماس گرفت بعد از اینکه از خونه خواهرم اومدم و گفت دختر همسایمونو که من عاشقش بودم رو میخوان به زور به عقد یک مرد 60 ساله در بیارن. خب من و این دوستم از من خواست که برم با خانواده دختر حرف بزنم و اونها رو راضی کنم که این ازدواج صورت نگیره، چون قبلا یکی از دوستان من یعنی رحیم، فکر کنم مخاطبان قدیمی رحیم رو بشناسن، یک مسئله عشق و عاشقی با خانواده خودش داشت و نمیخواست با دختر عموی خودش ازدواج کنه. با خاطر همین از من کمک خواست تا با خانوادهش حرف بزنم و وقتی با خانواده رحیم حرف زدم خوشبختانه تونستم اونا رو راضی کنم که این ازدواج صورت نگیره و تا جایی که من میدونم الان با یک دختر دیگه که عاشقش شده و اهل شهر اصفهان هستش نامزد کرده و واقعا خوشحالم از این موضوع. این رفیقم از من خواست با اون خانواده حرف بزنم و وقتی من رفتم با اون خانواده حرف زدم دیدم
واقعا مشکلات مالی زیادی دارند، بدهی زیادی به بانک دارند و حتی غذایی داخل یخچال نداشتند. سرپرست خانواده یعنی پدر خانواده هم از کار افتاده بود به خاطر یک حادثه که در کارخانه به وجود اومده بود. از ناحیه پا تا زانو قطع شده بود و توان کار کردن نداشت و متاسفانه اون کارخونه بیمه نداشت و نتونستن بیمه ای از دولت یا از اون کارخونه بگیرن. اون شخص که 65 سالش بود قبول کرده بود هزینه های یعنی بدهی های این خانواده رو پرداخت کنه و در ازاش اون دختر به عقد اون پیرمرد در بیاد. بدهی که داشت حدود بدهی که البته به مردم داشت نه به بانک حدود 120 میلیون بود و واقعا پول زیادی هم نبود که به خاطر اون دختر خودشون رو بدبخت کنن و به عقد یک مرد 65 ساله در بیارن. مرد 65 ساله هم یک بار ازدواج کرده بود و متاسفانه همسرش رو از دست داده بود و الان خودش تنها داخل خونه زندگی میکرد و بچه هاشم داخل شهرهای اصفهان و تهران مشغول به کار هستن و میخواست این دختر ازش مراقبت کنه. حالا شاید بعضی از شما دوستان عزیز ناراحت بشین، ولی خب من درآمد این ماه از یوتیوب رو به اون خانواده اختصاص دادم و هر چقدر که پول این ماه به حسابم واریز شده بود به اون خانواده دادم، یعنی حدود 100 میلیون تومان بود فکر کنم، تقریبا 100 میلیون بود و از این کارم واقعا پشیمون نیستم و خیلی هم خوشحالم، چون میدونم عشق مقدسه و خدا جواب این تمام کارهای خوبی که انجام میدم و میده و شاید چندین برابر این پول رو یهویی و ناگهانی وارد زندگی من کنه. قصد داشتم با این پول یک زمینی خریداری کنم، ولی خب من واقعا فعلا نیازی به زمین و خونه ندارم، چون الان خدا رو شکر داخل این خونه دارم زندگی میکنم و میتونم از پس هزینه های زندگیم برمیام. حالا بعد از این که به کمک رفیقم تونستیم بخش از بدهی های اون خانواده رو بدیم، این ازدواج منتفی شد و قرار شد به زودی رفیقم با اون دختر نامزد کنه. رسیدن دو تا عاشق به هم واقعا قشنگه. کاش همه عاشق ها به هم برسن و هیچ زبونی داغ عشق و شکست عشقی رو نتشه. و برسیم به سوالات شما دوستان عزیز.
دوست عزیزی نوشته آیا ایران کشوری عربی است؟ خیر، ایران یک کشور فارسی زبان با فرهنگ و هویت ایرانی است. اگرچه برخی اقلیت‌های عرب در جنوب ایران زندگی می‌کنند، اما زبان رسمی کشور فارسی است و ایرانی‌ها خود را عرب نمی‌دانند. چرا ایرانی‌ها از دست دادن با جنس مخالف خودداری می‌کنند؟ این موضوع به قوانین و فرهنگ اسلامی ایران برمیگردد. در ایران تماس فیزیکی بین زنان و مردان نامحرم در محیط‌های عمومی معمولا رایج نیست، مگر بین اعضای خانواده. چرا زنان ایرانی لباس‌های رنگارنگ می‌پوشند، در حالی که در برخی کشورهای مسلمان بیشتر لباس‌های مشکی رایج است؟ در ایران زنان تنوع زیادی در انتخاب رنگ و مدل لباس دارند که این از گذشته نشأت می‌گیره. حتی وقتی به مساجد ایرانی نگاه می‌کنیم می‌بینیم که مساجد با رنگ‌های بسیار زیبا و مختلفی تزیین شدند. چرا در ایران از قالی و فرش به جای مبل بیشتر استفاده می شود؟ قالی ایران بخش مهمی از فرهنگ و هویت ایرانی هستش و در بسیار از خانه‌های سنتی از فرش به جای مبل استفاده می کنند. هرچند که امروزه استفاده از مبل در حال افزایش است، حتی در روستاها. آیا ایرانی‌ها به خارج از کشور سفر می‌کنند؟ بله، بسیار از ایرانی‌ها به کشورهای مختلف سفر می‌کنند. مقاصد محبوب ایرانی‌ها برای سفر کردن ترکیه، دبی، ارمنستان، مالزی و کشورهای اروپایی هستش. آیا در ایران سانسور اینترنت وجود دارد؟ بله، برخی وبسایت‌ها و شبکه‌های اجتماعی در ایران فیلتر هستند، اما بسیاری از مردم از فیلتر شکن یا همون VPN برای دسترسی به آنها استفاده می‌کنند. آیا ایرانی‌ها فقط مسلمان هستند؟ بیشتر جمعیت ایران مسلمونه و اما اقلیت‌های مذهبی مانند مسیحیان، یهودیان و زرتشتیان در ایران زندگی میکنه که حقوق مشخصی در قانون جمهوری اسلامی ایران برای اونها در نظر گرفته شده. چرا در ایران دو نوع تقویم شمسی و قمری استفاده می شود؟ خب تقویم رسمی ایران تقویم شمسی است که بر اساس حرکت خورشید تنظیم شده، اما برای تعیین مناسبت‌های مذهبی از تقویم قمری بر اساس ماه استفاده می شود. چرا ایرانی‌ها هنگام دیدار با یکدیگر چند بار روی گونه هم را می‌بوسند؟ این یک رسم اجتماعی و نشانه صمیمیت است. تعداد بوس‌ها معمولاً به منطقه و فرهنگ خانوادگی بستگی داره، اما معمولاً 2 یا 3 بار انجام میشه. چرا ایرانی‌ها به عدد 40 اهمیت میدهند؟ خب عدد 40 در فرهنگ ایران نماد تکامل و گذر زمان هستش. مثلا مراسم 40 برای درگذشتگان برگزار می شود و بسیاری از داستان‌های ایرانی اشاره به این عدد دارند. چرا مردم ایران زیاد از شعر در مکالمات خود استفاده می کنند؟ شعر بخش عمیقی از فرهنگ ایران هستش و مردم از ادبیات شاعران بزرگ مثل حافظ، سعدی، مولانا و فردوسی در گفتگوهای روزمره خود استفاده میکنن و حتی به همدیگه وقتی بخوان پیام بدن از شعر استفاده میکنن. هرچند که امروزه
زبانهای کشور ما از الفاظ خارجی استفاده میکنن و حس میکنم کم کم اون زبان غنی و اصیل ایرانی یعنی فارسی در حال دستخوش تغییرات میشه. آیا ایرانی ها فقط غذاهای گوشتی میخورند؟ خیر، غذاهای ایرانی تنوع زیادی دارند و بسیاری از غذاهای گیاهی مانند میرزا قاسمی، چشم بادمجان، آش، دلمه بسیار محبوب هستش و بهتون توصیه میکنم وقتی اومدین ایران حتما میرزا قاسمی رو بخورید و ببینید چقدر این غذا خوشمزه است. بعضی از سوالاتی هم بیارم. با خاطر اینکه رفتم داخل اون روستا و اون روستا دور افتاده بود و از بخاری های نفتی و هیزومی استفاده می کردن دچار سرماخوردگی شدم و از این بابت هم ازتون معذرت میخوام. بعضی از دوستان در مورد بعضی از کانال ها از من سوال پرسیدین که واقعا نمیتونم به این سوالات جواب بدم و امیدوارم که منو درک کنید. دوستی نوشته نام کانال جدید عمران چیست؟ من فعلا کانال جدیدی ایجاد نکردم و گفتم اگر این کانال توسط یوتیوب حذف شد هیچ کانال دیگه‌ای به همین نام یعنی شوگار درست می‌کنم. نوشته تا شما تحصیلات عالی دارید چرا در روستا معلمی میکنید نه در شهر بزرگ؟ خب محل خدمت و تدریس من در منطقه عشایری هستش و به غیر از مناطق عشایری نمیتونم جای دیگری تدریس کنم و اگر ویدیوهای قبلی من رو دیده باشین حتی میخواستم به روستاهای دور افتاده تری برم که معلم نداشتن مثل روستای مونو که 15 سال معلم نداشتن و به خاطر این تعدادی از زبانها و دانش آموزان اون منطقه تحت تحصیل کردم چون مسافت زیادی تا نزدیکترین مدرسه وجود داشت. ولی خب اداره آموزش پرورش با این موضوع مخالفت کرد چون من از اون منطقه فیلم برداری کرده بودم و گفتم 15 سال است که به این روستا معلم اختصاص ندادم و خاطر همین اجازه ندادم من در اون روستا تدریس کنم.
خب درباره کلمه نزول از من سوال پرسیدید. نزول یک نوع پول قرض دادن هستش که در دین اسلام حرام هستش. به این منظور که وقتی یک نفر پولی رو به شخصی قرض میده، در ازای اون سود هنگفتی رو طلب میکنه. مثلا اگر من 100 میلیون به کسی بدم، اون شخص موظف هستش هر ماه 10 میلیون سود به من پرداخت کنه، که واقعا مبلغ بسیار زیادی هستش. بعضی از دوستانم از حرفا و صحبتهای منم خوششون نمیاد و دارن توهین میکنن، چه اشکالی نداره. هر کانالی هم مخالف داره و هم موافق. امران، حوض کوچکی که روی داشبورد تو بود کجا رفت؟ و متاسفانه اون مایعی که داخلش بود به خاطر گرما و نور خورشید تبخیر شد و چیزی ازش باقی نموند. من فکر کنم اینجا گذاشتمش. این مایعی که آبی رنگ هستش، من اینجوریش کنم، نمیدونم به چه دلیل تبخیر شد و الانم سوراخ شده. و از این همه دقت واقعا ازتون ممنونم. و دوباره ازتونم معذرت میخوام که نتونستم ویدیو آپلود کنم و شما دوستان عزیز رو نگران کردم. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین و به این نکته هم اشاره کنم، مقدار پولی هم واسه هزینه خودم کنار گذاشتم تا ماه آینده که درآمد یوتیوب دوباره به حسابم واریز میشه اذیت نشم. و حتی قرار اسپانسری تیم معلمان رو بر عهده بگیرم و نام شوگار، یعنی نام کانال، روی پیراهن حک بشه و جایزه این مسابقات رو به شما دوستان و بینندگان عزیز تقدیم میکنم. امیدوارم هر کجای جهان، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدارتون.